prefer و would rather شاید دو کلمه هستن که شاید دو فعلی هستن که فرمول های کوچولو نامعمول تری دارن، ولی خب ما یادشون میگیریم. ببینیم با prefer شروع میکنیم. prefer یعنی ترجیح دادن. prefer something ترجیح دادن یه چیزی. prefer doing something ترجیح دادن انجام دادن یه چیزی. prefer to do something بازم ترجیح انجام یه چیزی. حالا ببینید prefer something ترجیح دادن یه چیزی to something else به یه چیز دیگه. ببینید something to something else. مثلا prefer English to science, tea to coffee, blue to red. خب حالا prefer doing something to doing something else. چون با doing شروع شده این ور ترازو، فکر کنید اینا دو کفه ترازو، این ورم باید doing باشه. حالا میتونم مثل اون something to بیارم یا rather than بیارم. مثلا I prefer teaching English to teaching mathematics. من درس دادن انگلیسی رو ترجیح میدم به ریاضی درس دادن. یا I prefer teaching English rather than teaching mathematics. یعنی من انگلیسی درس دادن رو به ریاضی درس دادن ترجیح میدم. پس در موردی که ing داریم هم میتونیم to و هم از rather than استفاده کنیم. ببین اینجا something بود، something، doing. حالا to do I prefer to teach English. ترجیح میدم انگلیسی تدریس کنم. I prefer to teach English rather than. وقتی که با to do شروع میشه دیگه تو نمیاریم. فکر کن to do هزار تا تو نمیشه. فقط از rather than استفاده میکنیم. I prefer to teach English rather than teach mathematics. دیگه to do یادتونه اینجا doing و doing بود، اینجا دیگه اونجوری نیست. to do. خب I prefer to drink tea rather than drink مثلا coffee. اوکی؟ حالا بریم مثالاشو بخونیم. prefer something to something یه چیزی رو به یه چیزی ترجیح بدیم. I prefer this coat to the other one. من این کت رو به اون یکی ترجیح میدم. I prefer this coat to the other one. خب این از این. الان اینجا prefer doing something to doing something else. I prefer driving to traveling by bus. یعنی من رانندگی کردن، ببینید ing داره، رو به سفر کردن با اتوبوس ترجیح میدم. حالا من میتونم به جای to، چون اینجا ing دارم اینجا هم ing دارم، rather than هم بیارم. I prefer driving rather than traveling by bus. دقیقا فرمول دوم. میبینید؟ فرمول دوم. حالا و فرمول آخر I prefer to drive، همین جمله ها با فرمول سوم نوشتم. I prefer to drive rather than travel by bus, by train. حالا هر چیزی. این از فرمول ها. حالا من میتونم داشته باشم I would prefer. اینو کجا استفاده میکنم؟ در شرایط خاص‌تر. ببین این در مورد کلیات صحبت میکنه. میگه من مثلا اگه یه سفری قرار باشه برم، مثلا رانندگی رو به قطار ترجیح میدم، نمیدونم من این کتمو کلا اینو به این ترجیح میدم. ولی شما رفتید مثلا به یه رستوران، خب داریم در مورد این شرایط، یه شرایط خاصه. الان نشستم توی رستوران، نمیگم کلا من قهوه دوست دارم، میخوام الان بگم که من الان مثلا چون هوا گرمه یا مثلا چون هوا سرده، مثلا میگم I prefer coffee to tea. مثلا I prefer coffee to tea. I prefer coffee to ice cream. خب یا مثلا الان شب امتحانه دارم از شب امتحان صحبت میکنم، چون یه شرایط خاصه، مثل همون که گفتم I would prefer coffee to ice cream. الان هم یه شرایط خاصه، میگم که I would prefer to stay home rather go out. الان ترجیح میگم ببینیم I would prefer to stay، ببینید چون شرایط خاصی بود. I would prefer to stay home rather than go out. یا I prefer studying to going out.
یعنی ترجیح درس خوندن و به بیرون رفتن ترجیح میدم چون الان شب امتحان هستش. یا الان مامانم کار داره. خب نزدیک عید مامانم کار داره. من میگم I would prefer چون الان یه شرایط خاصه. الان تو این شرایط میگم که من ترجیح میدم الان I would prefer to help my mom rather than meet my friend. یا I would rather I would prefer helping my mom to meeting my friends. اما would rather که مثل prefer به معنی ترجیح دادن هستش. I would rather یا I'd rather. سعی کنید از قسمتی که مخفف شده استفاده کنید. ببینید I'd rather stay home than go out. بعد از would rather ما حتما فعلی که میاریم به صورت ساده هستش. نه ing داره، نه to داره، نه هیچ فرمه. بیس فرمه. I would rather stay home than go out. Then go out. باز هم شکل ساده. ببینید V1 شکل ساده فعلمونه. حالا من اگه بخوام با prefer بگم چی؟ میگم که I prefer staying home to going out. یا I prefer to stay home rather than go out. اینا رو حتما با هم مقایسه کنید، تمرین کنید. یا she'd rather watch TV than listen to حالا هرچی. ببینید watch ساده اومده than listen اینم ساده. میبینید پس این فرمولشه. فعلهای ما ساده و اون حالت مقایسه ایش که به جای گوش دادن دن میاریم. خب یا I'd rather not go out. بچه ها وقتی میخوایم منفی کنیم قبل از فعل اول not رو میاریم دیگه. فعل کمکی و اینا نمیخواد. I'd rather not go out this evening. ترجیح میدم تلویزیون نبینم. I'd rather not watch TV tonight. خب ببین چند تا ستاره زدم. این خیلی مهمه. ترجیح میدم تو این کار رو برام انجام بدی. الان تو این کار رو انجام بدی. وقتی میخوام بگم ترجیح میدم، مثلا میخوام بگم که بچه ها کی میخواد رانندگی کنه؟ I'd rather you draw. شکل گذشته میارم با اینکه منظورم اینه که الان تو رانندگی کنی ولی I'd rather you draw. اصلا نمیگم که ترجیح میدادم توی گذشته تو رانندگی کنی. نه I'd rather you draw. ترجیح میدم تو رانندگی بکنی همین الان. یا مثلا یه موضوعی هست میخوایم به اون خانمه بگیم، میگم ترجیح میدم که بدونه. I'd rather she knew. یعنی نمیگم بدونست میدونست، نه she knew. خب ترجیح میدم که تو اون کار انجام بدی. میخوام بگم که نه ترجیح میدم تو انجام ندی. I'd rather you didn't drive. I'd rather you didn't. تو خواهشاً انجامه. من ترجیح میدم که تو رانندگی نکنی. I'd rather you didn't drive. نمیگم دیروز انجام بدم، الانو دارم میگم. یا مثلا یک چیزی هست اون خانم قرار شد بدونه، ترجیح میدم که اونم بدونه. ولی الان میگم که ترجیح میدم اون ندونه. I'd rather she didn't know. I'd rather she didn't know. ترجیح میدم که نفهمه، ندونه. اینا توی مکالمه ها خیلی کاربرد دارن بچه‌ها. خیلی حواستون به اینا باشه. این هم از prefer و would rather.